از اولم که خدا حضرت آدم علیه السلام را آفرید از برای همین روی زمین آفرید. خودی آیه انی جاعل فی الارض خلیفه، از روز اول هم مقصود آدم، منزل اصلی آدم علیه السلام روی زمین بود که باید روی زمین بره. حالا قبل از اینکه روی زمین بره یک مدتی را در باغ باشه، در این بستان اینجا زندگی راحتی داشته باشه، در آسمان ها اون جایی که هست. وقتی که از شجره منهیه خورد، اون وقت خداوند متعال به آدم، نه اینکه آدم تو گناهی کردی، حالا دیگر امتحان تو شروع شد، حالا برو روی زمین، اونجا برو و نسل تو میان، در نسل تو بعضیا خوبن بعضیا بدن، اون خوبها با خوب زندگی میکنن، بدها با اون خوبی ها دشمنی میکنن، بدها با هم دیگر دشمنی میکنن. این معناش نیست که آدم گناهی کرده علیه السلام. من که ببینید شما الان از اشاره کردیم به فرمایشات امام صادق و حضرت علی و اینا، من که اینا رو برای من چیز نمیتونم مجاب کننده باشم. برای من کافیه. تو موضع نظر مرا میخوای به عنوان شیعه، من برای من حجت مانند قرآن کریم. تو از من میخواهی، من جواب تو را از شیعه وقتی که میخوایی برادر عزیز، از عالم شیعه وقتی که سوال میکنی، عالم شیعه حق داره. عالم شیعه حق داره. اجازه بفرما. وقتی که من عقیدم اینه که حضرت آدم علیه السلام معصومه، من حقم اینه که از مذهب خودم طبق مبانی مکتب خودم دفاع بکنم. شما حق ندارید بگید از کتاب خود نقل نکن. ببین من اگر از قرآنی که الان دم دسته همینجا الان، شما مذهب خودت چیه و من بفرما مذهب خودت چیه؟ ببین اصلا با اون کار نداشته باش. خب آخر اگر ببین وقتی وقتی کلمه توبه اینجا هست، بله توبه میدونی اصلا معناش چیه؟ بله بازگشته. لزوما الزامی نداره که اینجا گناهی صورت پذیرفت. وقتی که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم به اجماع مسلمین معصومه، توبه میکرد، استغفار میکرد، در روز 70 مرتبه استغفار میکرد. پیغمبر روز 70 دفعه گناه میکرد که استغفار میکرد. جان بفرمایید. بعد هیچی با این توضیحات شما که بر اساس معیارهای خودتونه، خب بس من جواب نمیتونم بگیرم از شما. خب نه شما چی که 70 مثل تو هم جمع بشه از من نمیتونید. حالا اشکالتان چی بود؟ من نفهمیدم اصلا. جواب نه از جواب اشکالت چیه؟ میخوای برای آدم گناه ثابت بکنی؟ حتی از قرآن کریم هم گناه ثابت بکنی. ببینید هدف من قول امیرالمؤمنین علیه السلام را که اجازه بده جان من، قول امیرالمؤمنین علیه السلام که نقل کردم گفتم در روی زمین نسناس بوده قبل از حضرت آدم علیه السلام. حالا رد بکنید اونو، بگید من اون قبول ندارم. اون قول فرض کنید من نقل نکردم، کجای استدلال من مخدوشه؟ من یک کلمه گفتم حضرت امیرالمؤمنین علیه السلام گفته قبل از آدم علیه السلام روی زمین مخلوقاتی بود که علم امروز هم ثابت کرده. اجازه بده جان من، اجازه بده قبل از انسان مخلوقات شبیه انسان روی زمین بوده. این که از آثار استخوان شناسی و کالبد شناسی الی ماشاءالله ثابت شده، این که چیز حقیقیه و قابل انکار نیست. اگر شما الان این حرف امیرالمؤمنین علیه السلام که فقط این یک کلمه را من نقل کردم، این کلمه را کنار بگذارید، خب بقیه‌اش که همش از قرآن کریم